عنوان یه بافتکار یا کسی که تازه لاین بافتمون رو شروع کرده، حتما اسم بافت هلندی فول کاور به گوشت خورده. پس تا انتهای این ویدیو رو همراه من باش، چون قراره 0 تا 100 این بافت رو اونم با گره روسی بهت آموزش بدم. خب همونطوری که بهتون قولش رو داده بودم، قراره توی این ویدیو گره روسی رو هم علاوه بر بافت هلندی آموزش بدم. حالا این گره روسی دقیقاً چیه و چه کمکی به ما میکنه؟ ببینید، گره روسی یکی از پرطرفدارترین تکنیک ها تو لاین بافتمونه که به ما کمک میکنه اون بافتی که داریم این تکنیک رو روش اجرا میکنیم خیلی جذاب‌تر به نظر برسه. اگر این تکنیک رو توی بافتتون اجرا بکنید، موهای الیاف یا اون موهای اضافه به طور کامل از جلوی سر شروع میشه و موهای مشتری رو زیر موهای الیاف شما میتونید کاور بکنید. حالا من این تکنیک رو با راحت ترین روش به طور کامل توی این ویدیو بهتون آموزش میدم. علاوه بر اون، نحوه جمع کردن موهای کنار گوش در کیس هایی که موهای خیلی پرپشتی دارن رو بهتون آموزش میدم و نحوه اضافه کردن موهای الیاف به بافتتون به طوری که اصلا مشخص نشه که این موها کجای بافت اضافه شده و به طور کاملا طبیعی بافتتون برجسته بشه رو آموزش میدم. پس اگر دوست داری این نکات طلایی رو کامل و با جزئیات یاد بگیری، حتما تا انتهای ویدیو همراه من باش. قبل از اینکه این بافت رو بخوایم شروع کنیم، یه سری توضیحات بهتون بدم. اول بهتون بگم که من این بافت هلندی با موی اضافه رو تا نیمه سر قراره بزنم و تا پشت سر ادامه نمیدیم. پس برای کسایی که تا حالا این بافت رو تمرین نکردن، این ویدیو میتونه ویدیوی خیلی کاربردی باشه، یا کسایی که توی این بافت مشکل دارن میتونن با ما مرحله به مرحله پیش بیان و تا نیمه هم بتونن یک بافت خیلی جذاب رو داشته باشند و به پایان برسونن. اما بریم برای مراحل این بافت. براشینگ آیا بکنیم یا نه؟ ببینید دخترها، اگر موهای مشتریتون خیلی فروزه، حتما یه براشینگ روی موهاش داشته باشید. اگر نه، یک مقدار حالت داره و یا مجعده، احتیاج به براشینگ نداره. موهای سرمانکن من با توجه به اینکه قبلا روش یه بافت زده بودم و اون بافت رو باز کردم، دیگه براشینگش نکردم، فقط شستم و برسکشی کردمش. یعنی موهای سرمانکن من هم براشینگ نشده. اما تقسیم بندی این بافت مثل همه بافت‌های هلندی فرق وسط تا پشت سره. کامل خط فرق تا پشت سر ادامه داره. پس این یه نکته خیلی مهمه. تقسیم بندیتون رو تا نیمه انجام نمیدید، یعنی فرقتون رو بیاین تا نیمه باز کنید. باید تا پشت سر به طور کامل سر مشتری رو فرق وسط بزنید. اما قسمت نیمه رو آیا لازمه که خط تقسیم بزنیم؟ آیا لازمه که ما این قسمت گوش رو بیایم یه خط جدا بکنیم و بگیم آقا ما تا این قسمت بافت میزنیم، بقیه را کش ببندیم، گیره بزنیم؟ نه، به نظر من احتیاجی نیست شما این کار انجام بدید. شما از جلوی سر شروع می‌کنید به بافت زدن. خودتون وقتی موهای کنار گوش رو جمع کردید و به طور برابر، خب از این سمت هم شما تا وسطای سر به تب میاد. وقتی رسیدید همینجا کار رو استاپ میکنید و بقیه کار رو بافت ساده میزنید. دیگه احتیاجی به این که شما بیاین و تقسیم بندی بکنید نداره. چرا؟ چون اگر تقسیم بندی خاصی بیاین روش رو انجام بدید و بقیه موها رو با گیره یا کش ببندید، احتمال داره توی لایه آخر که دارین جدا میکنید شونتون بره اون قسمتی که حالا کش بستید یا گیره بستید و باعث اذیت شدن مشتری و کشیدن موهاش بشه و این مسئله خیلی پیش میاد. پس خیلی حواستون باشه. نه، احتیاجی به این کار نیست. شروع میکنید از جلوی سر بافت زدن و تا وسط سر که رسیدین دیگه ادامه نمیدین و این ساده ترین روش تقسیم بندی برای این بافته. خب بریم در ادامه من تقسیم بندی موهای الیاف رو هم بهتون بگم و بعد بریم برای زدن بافت. خب اینم از دسته‌بندی موهای الیافم. راجع به وزنشون اگر بخوام بهتون بگم، حدود 50 تا 60 گرم من مو الان برداشتم. موهایی که دارم استفاده میکنم موهای تمام پوش برند امتیه و اینکه حجم دسته هام دختران نسبت به اون بافت هلندی 4 تایی یا آفریقایی یک مقدار بیشتره دخترها که بتونم کاور بیشتری بگیرم، چون توی اون بافت من حجم موهای مشتریم خیلی کم بود، با حجم کمتری هم میتونستم کار رو کاور کنم. پس اینجا من برای اینکه حجم بیشتری داشته باشم
یک مقدار وزن موها رو بیشتر برداشتم و همونطوری که میبینید کاملا مشخصه توی دسته ها. تعداد دسته هایی که الان برداشتم 10 تاست. حالا من نمیدونم که این 10 تا استفاده میشه یا نه. میریم توی بافت تا با هم ببینیم که آیا این 10 تا دسته من استفاده میشه یا نه. هر کدومم حدود 5 گرم، 6 گرم، اوایل مثلا اینا 4 گرمی هستش دسته های اولم و وقتی میره عقب‌تر 5 تا 6 گرم میشه و من دیگه اینا رو وزن کشی نکردم دختران. یکی دو تا اول رو وزن کشی کردم و دیگه بعدی ها رو خودم آروم آروم حجم موها رو زیاد کردم و دیگه همه رو ترازو نداشتم. اما دسته کلی رو هم همون اول کار یه وزن کردم که حدود 55-6 گرم بود. حالا به شما میگم بین 50 تا 60 گرم مو داشته باشید. بریم که با هم بافت رو ببینیم و انجام بدیم. خب اما میریم سراغ بافت و مهمترین چیز یعنی مواد گذاری. دیگه من مواد گذاری این بافت رو ویدیو نمیگیرم چون تا حالا چندین بار مواد گذاری ها رو بهتون توضیح دادم. دوستایی که تازه به جمع ما پیوستن حتما بعد از دیدن این ویدیو دیسکریپشن رو ببینن. ویدیوهایی که من توش مواد گذاری رو آموزش دادم لینکش تو دیسکریپشن هست. توی چندین ویدیو این کار رو انجام دادم و میتونن کامل برن ببینن. اما یه نکته فقط بهتون بگم. الان سوال شما اینه که آیا من تا پشت سر رو مواد گذاری کنم یا با توجه به این که الان قراره که فقط روی سر بافت زده بشه فقط روی سر رو مواد گذاری کنم. ببینید دختر اگر دستتون تنده و سریع کار رو انجام میدید کل سر رو مواد گذاری کنید. اگر دستتون کنده و یا مثل من الان میخواین توضیح بدید حین ویدیو و آموزش ممکنه طولانی بشه، نه تا نیمه مواد گذاری کنید و پشت سر رو زمانی که مشتری برگشت و حالا من کارم تموم شد خواستم پشت سر رو بزنم اون موقع مواد گذاری میکنم. البته میگم میتونید مواد گذاریتون رو انجام بدید. اگر پشت سر خوش شد و مشتریتون دیدید داره اذیت میشه با یه کوچولو اسپری آب ژل واکسش رو تو آب حل کنید و بافتتون رو به راحتی انجام بدید. اما باز هم میگم برای اینکه کارتون تمیزتر بشه پیشنهاد من اینه که الان تا جلوی سر رو مواد گذاری انجام بدین. یک مقدار ولی بیایید به سمت عقب. چرا؟ چون ما نمیدونیم حدوداً محدوده کارمون کجاست. شما یک کوچولو هم از گوش فاصله بگیرین بیاین پایین مواد گذاریتون رو تا پشت سر یک کم ادامه بدین که اگر احیانا یک مقدار ما لایه هامون جابجا شد کم و زیاد شد لایه‌ای بدون مواد بافته نشه که شکم بده پف کنه، خصوصاً اگر مثل من یه مشتری با موهای خیلی پر دارید چون سلمانکن‌ها معمولاً موهاش از حالت طبیعی خیلی بیشتره. خب من میرم مواد گذاریش رو انجام میدم. میایم که با همین بافت رو شروع کنیم. ببینید حالا من میخوام شروع کنم به زدن بافت. مواد گذاری ما انجام دادم و میخوایم بافت رو انجام بدیم. اولا به نکاتی که میگم برای شروع بافت با دقت گوش بدید. ببینید من میخوام بافتم از جلوی سر شروع بشه، پس لایه‌ای که از جلوی سر برمیدارم رو خیلی پرحجم بر نمیدارم. یه دسته کم حجم برمیدارم. چرا؟ چون میخوام بافتم از جلوی سر شروع بشه و به سمت عقب کشیده نشه و به نوعی این گره اول بافت من نیاد این عقب حدود 1 سانت 2 سانت فاصله بگیره. این مهمترین نکته. خب میام موهایی که جدا کردم رو به 2 دسته تقسیم میکنم. ببینید کل موها 2 دسته میشه. این دومین نکته. و اما میخوایم حالا بریم برای نحوه زدن گره و ببینیم گره رو باید چجوری انجام بدیم. مویی که برای گره اول برداشتم رو ببینید با یک دستم با 3 تا انگشت نگه میدارم. انگشت اشاره میره زیر کار. موها رو با این دستم میام حدوداً 2 دسته مساویش میکنم. دسته‌ای که پایینه با انگشت اشاره و شستم گرفته میشه. دسته‌ای که روه میاد روی شستم و میره اون پشت با سومی گرفته میشه. پس من یک بار دیگه این مو دست گرفتن رو بهتون بگم. ببینید دخترا دستم رو برمیدارم از یک سمت 2 قسمته. با 3 تا انگشتم یه ور رو میگیرم. انگشت اشاره زیر بافت. دسته جلویی با اشاره و شستم گرفته میشه. دسته رویی میاد روی شستم با انگشت وسطی میگیرمش. پس این میشه نحوه گرفتن دست توی گره روسی. خب میریم حالا سراغ بافت. 2 دسته کرده بودم موهام رو، درسته؟ اون دسته‌ای که با اشاره و شستم گرفتم میدم به دسته سمت چپ
چون من حالا دارم با دست چپم بافت میزنم دیگه. شما اگر با دست مقابل دارین میزنید همه این کارها رو با دست مقابلتون انجام میدید. این دسته‌ای که روی شستم بود میاد با یکی دسته یکی میشه. نکته مهم، اشاره کاملا قائم روی بافت قرار میگیره، یعنی انگشت اشاره من نباید بیاد عقب فاصله بگیره. ببینید موهایی که میخوام بگیرم و کاملا از ریشه میگیرم که فاصله نگیره. حالا این دسته‌ای که با این سمت و آزاده میاد زیر دسته وسط و این میشه گره اول. توی همین گره اول جای دستتون رو فیکس و مشخصش کنید که تکون نخوره. زاویه‌تون رو همین الان تعیین کنید. ببینید من پشت وایساده بودم، چرخیدم اومدم این سمت، چون باید زاویه بافتم مشخص باشه و بافتم کج نشه. حالا این طرف رو با 3 تا انگشتم میگیرم، اشاره روی بافت، اون دسته‌ای که هیچ مویی نداشت میاد زیر. حالا اینجا شروع میکنم به بافتم، از کف سر مو اضافه میکنم چون اون دسته هیچ مویی بهش اضافه نشده بود. یه دونه مو از کف سر بهش اضافه میکنم. حجم موها خیلی زیاد نیست تو گره های اول. حالا دوباره دستم رو جا به جا میکنم، انگشت اشاره روی بافت که بافتم پیچ نخوره، کج نشه. مجدد یک لایه مو اضافه میکنم. خب حالا ببینید الان من یه گره زدم، یعنی توی یه گره هم از چپ هم از راست از کف سر مو اضافه کردم. خب زمانی که دوباره میام طرف چپ من یک لایه مو از کف سر بر میدارم، یک دسته موهای اضافه اینجا به بافتم میدم. موها رو به این شکل که قبلا هم بهتون توضیح دادم تو دستم نگه میدارم، داخل بافت اضافه میکنم، یک سمتش آزاده، یک سمتش میاد داخل بافت. ببینید دقیقاً کی به بافتم مو اضافه کردم؟ زمانی که 2 تا دسته‌ای که کم حجمه اومد یک سمت بافتم. توی هر گره کشش دسته ها رو دارم و موهای مشتری رو میبرم زیر موهای الیاف. چون من اینجا دارم بافتم و با موهای تمام پوش میزنم، خیلی کارم راحت تر کاور میشه و دیگه نگران کاور شدن کارم نیستم. خب دوباره یک دسته مو از کف سر به بافتم اضافه میکنم، موهامو مرتب میکنم، میبرم زیر. یه نکته بهتون بگم، توی بافت فول کاور و بافت هلندی که حجم موهام زیاده، نه فقط از یک سمت مو اضافه میکنم، اما حجم موهام رو نسبتاً زیاد برمیدارم که زودتر بافتم برجسته بشه و کارم کاور بشه. اما چرا از یک سمت اضافه میکنم؟ چون میخوام تمام تمرکزم روی همون مویی باشه که دارم اضافه میکنم به بافتم و به نوعی رو کارم کنترل داشته باشم. وقتی از 2 طرف اضافه کنم یه مقدار تمرکزم کم میشه. حالا اون دسته‌ای که آزاد بود رو میارم زیر. ببینید دخترها، این نحوه مو اضافه کردن رو من قبلا توی بافت دنبه اسبی بهتون آموزش دادم، لینکش رو میذارم اینجا، حتما ببینید. موقع جابجایی دسته ها هم کشش دسته ها رو یادتون نره و هم حواستون باشه اون دسته‌ای که داره میاد زیر کامل کاور باشه، یعنی کاملا این موهای مشتری رفته باشه زیر و این کار خیلی توی بافت با موهای تمام پوش راحته. دوباره من یک دسته از این سمت مو بر میدارم، مرتب میکنم با دستم و میارم داخل بافت. چون اینجاها هنوز حجم موهام زیاد نیست، خیلی ملزم نمیکنم خودم رو به این که حتما شونه کشی انجام بدم. کشش دسته ها، این دسته رو با 3 تا انگشتم میگیرم، دسته رو به رو میاد زیر. دوباره من از این سمت میخوام مو اضافه کنم. ببینید جهت مو اضافه کردنم از یک سمت، یک لایه مو بر میدارم،
خب اینجا یک مقدار موهام نامرتبه و میخوام شونه کشیش بکنم. ببینید شونه رو میبرم داخل مو، میارم بیرون که یکم مرتب شه. چون این موها الان قد هم از نظر قدی کوتاهه هم حجمش کمه، شونه رو عمودی نبردم، شونه رو همینجوری روی کار کشیدم که فقط این کار یکم روش مرتب شه. خب ببینید دسته دوم از موهای الیاف رو میارم به همین شکل تو دستم نگه میدارم، یک سمت آزاده، یک سمت میاد داخل بافت. ببینید با این روش که من دارم بهتون میگم اگر به بافتتون مو اضافه کنید به هیچ وجه اون قسمتی که شما مو اضافه کردید مشخص نخواهد شد. یکی دو تا شونه میکشم که کامل این گره ها باز شه و شونمو میبرم داخل بافت، خارج میکنم. حالا عمود اینجا یه مقدار بیشتر شده، حجم موهام راحت تر شونه کشی میکنم. شونه رو عمود میبرم، ببینید این موها میاد زیر، دسته ها جا به جا میشه. من الان باید از این سمت یک دسته مو هم اضافه کنم. اما یه نکته بهتون بگم، الان ببینید این لایه قبلی من، حالا نمیدونم توی ویدیو مشخص هست یا نه، یک مقدار شکم داده و من باید این شکم رو الان برطرف بکنم. ببینید میدونم که موهام رو به کدوم دسته دادم و الان کدوم دسته رو باید بکشم، دقیقاً مسیرش رو دنبال میکنم و اون دسته‌ای که باید کشیده شه رو مشخص میکنم. خب ببینید اون دسته الان این پایینه، دقیقاً آخرین دسته‌ای که بهش مو اضافه شده. ببینید نمیدونم توی ویدیو مشخص هست یا نه، کاملا کشیدم و خوابید کف سرم. پس کشش دسته ها توی بافت با موی اضافه اهمیت خیلی خیلی بالایی داره. تا 2-3 تا گره بعد هم دخترها شما میتونید مثلا الان اگر تو این گره جلویی دسته من شکم داده، شما تا 2 تا گره عقب‌تر هم میتونید پیداش کنید و بکشیدش، چون لابلای موهای اضافه است و راحت تر کارتون. اما زمانی که با بدون مو اضافه به نوعی بافت میزنید، نه دخترها، چون موها تو هم قفل میشه، توی همون گره فقط میتونید کارو بکشید، دیگه نمیتونید بیایید حالا چند تا گره عقب‌تر و بعد پیدا کنید و بکشیدش. این تفاوت بافت با موی اضافه و بدون موی اضافه است. ببینید دخترها، زمانی که کامل شما تا اون قسمتی که مد نظرتون بود بافتتون رو انجام دادید، یعنی موهای کنار گوش فقط جمع شد، یعنی تا قسمت موهای جلوی گوش جمع شد، دیگه ما به بافتمون مو اضافه نمی کنیم، فقط شروع میکنم به مرتب کردن لایه ها و کشش دسته ها تا اگر احیانا جایی از بافت من شکم داده و برجسته شده بره قشنگ داخل و کارم مرتب بشه. پس حین زدن بافت شروع میکنم به کشیدن دسته های آخر که تازه به بافتم اضافه شده و احتمال شل شدنش بیشتر از بقیه دسته هاست. میام اون دسته ها رو شروع میکنم به کشیدن. دوباره 1-2 تا گره که بزنید این کار محکم میشه. ببینید میکشم کامل، میبرم زیر و کار رو محکم میکنم. با هر کششی که من انجام میدم همونطوری خودتون دارید میبینید کامل بافت من میچسبه و بعد دیگه بافت ستایی ساده به زیر میزنم. خیلی اهمیتی به این که حالا این قسمت کارتون کاور داشته باشه ندید، چون دیگه اینجا مو اضافه نمیشه و اصلا قراره که بافتای پشت سر هم بهش اضافه بشه، پس 100% اینجا کاور نمیشه. پس خیلی بهش اهمیت ندید، فقط سریع این بافتو انجام بدین که این کار محکم شه و بخوابه رو سر. حالا من تا یه مقدار بافت زدم که این باز نشه، شل نشه. نتیجه رو با هم ببینیم. ببینید دخترها این بافت فول کاور منه. حالا اینجا ممکنه مثلا مشتری ببینه که یه کوچولو، یا خودتون ببینید که اینجا موهای مشتری مشخصه، هیچ کاری نداره، با نوک قلاب با ته شونه شما یه کوچولو موهای الیاف رو میکشید و موهای مشتری رو میبرید زیر و کار رو سعی کنید که کاورش کنید، یعنی راحت میتونید به صورت دستی کارتون رو کاور بکنید. اصلا نگران این مسئله نباشید که یک مقدار از موها مشخصه. و این میشه 2 تا بافت من، همونطوری که میبینید قرینه
کاملا از جلوی سر و فاصله 2 تا بافت با هم برابر، حجم 2 تا بافت با هم برابر. چرا؟ در ادامه ویدیو همراه من باشید، هم این نکات رو بهتون بگم، هم ببینیم چه مقدار از موهای من مصرف شده و چه مقدار از موهای من مونده و من حدوداً با چند گرم مو تونستم یه همچین بافتی رو تا نیمه سر فول کاور بزنم. ببینید دخترها، من الان 4 دسته مو دارم. 1 2 3 و 4. 4 دسته از موهای من مونده، یعنی تقریبا اگر هر کدوم رو من 5 گرم هم در نظر بگیرم چه بیشتره، اما ما 5 گرم هم در نظر بگیریم حدود 20 گرم از موهای من اضافه مونده. یعنی ببینید، یعنی من با حدود 30 گرم 35 گرم مو تونستم این بافت تا نیمه سر و با این حجم فوق‌العاده کاور کنم. پس وقتی بهتون میگم برای بافتای فول کاور برزیلی مکزیکی از موهای تمام پوش استفاده کنید، دلیلش اینه که شما همچین بافت خوبی رو بتونید با یک حجم کم بگیرید. اما دلیل اینکه کار من کاملا قرینه شده، فاصله ها برابره و مهمتر از همه حجم این 2 تا دسته برابره، اینه که دخترها من تعداد دسته‌ای که این سمت اضافه کرده بودم همون مقدار این سمت هم اضافه کردم. یعنی توی هر گره به بافتم یک حجم برابری مو اضافه کردم. حجم 2 طرف رو قبل از بافت وزن کردم و به صورت کاملا برابر کارم رو انجام دادم. و حین بافت، با این که من جلوی آینه این بافت رو انجام ندادم، اما سعی می‌کردم دقت کنم هر مقدار مویی که از این سمت برمی‌دارم از این سمت هم به همون مقدار بردارم، هم از نظر خطوط حالا سعی خودم رو کردم و هم از نظر فاصله ها. پس به این نکته ها دقت کنین تا بتونید یک بافت تمیز و مرتب داشته باشید و نتیجه کارتون به همین جذابی بشه. اما حتما توی ویدیوهای بعدی همراه من باشین، چون قراره که پشت سر رو بافت بزنیم و این بالا گوجه درست بکنیم که ببینید چه جوری این کار انجام میشه. اگر این سبک از ویدیوها رو هم میپسندید، خوشحال میشم که با لایکتون از این ویدیو حمایت کنید و حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا این آموزش ها رو از دست ندین و اینکه یادتون نره گروه تلگرامیمون رو هم داشته باشید، چون اونجا کلی با هم رفع اشکال می‌کنیم، با هم صحبت می‌کنیم و در ارتباط هستیم. مرسی از نگاه زیباتون.